اگه از رفتار یا قضاوت دیگران یا عزیزانت دلگیری، اگه دائم خودتو سرزنش میکنی، اگه فکر درگیر گذشته هست یا دائم نگران آینده ای، اگه چراهای زندگیت زیاد شدن، چرا رفیقم به هم نارو زد، چرا پدرم برام کم گذاشت، چرا فلانی اینقدر بیذاته، چرا بد اخلاقه، چرا این رابطه به وجود اومد، چرا فلانی میتونه ولی من نمیتونم، چرا کم میارم، چرا اراده ندارم، چرا ادامه ندادم، چرا معتاد شدم، چرا آرامش ندارم، چرا هممون یه جایی از زندگی زیر فشار همین چراها یا قضاوت‌ها مچاله شدیم. گاهی از دیگران دلخور شدیم، گاهی از خودمون. گاهی خواستیم برمیگشتیم به عقب تا گذشته رو عوض کنیم. گاهی هم نگران آینده‌ای شدیم که هنوز نیومده. اگه تو هم ذهنت پر شده از این چراها و هنوز جواب درستی براشون پیدا نکردی، این ویدیو جواب توه. این چند دقیقه حاصل خلاصه ای از سالها فکر و تجربه شخصی منه. یک نگاهی که شاید همه قضاوت‌ها، ناراحتی‌ها و پشیمونی‌های زندگیت رو برات معنادار یا شاید بی‌معنا کنه. سلام، علی بقایی هستم و خوش اومدی به کانال بمب رهایی. تو این ویدیو میخوام باهات درباره یک حقیقت عمیق حرف بزنم. حقیقتی که وقتی بفهمیش دیگه هیچ وقت از هیچ کس دلخور نمیشی، حتی از خودت. چون قراره بفهمیم هیچ کدوم از اتفاقات و انتخاب‌های زندگیت واقعاً انتخاب تو نبوده. تو فقط داشتی مسیری رو میرفتی که از قبل برات نوشته شده بود. شاید این جمله کلیشه‌ای رو زیاد شنیده باشی که ما هیچ وقت نباید دیگران رو قضاوت کنیم. ولی هیچ کدوم مطلق به این جمله اعتقاد نداریم و گاهن خودمون رو مجاز میدونیم که دیگران رو قضاوت و براشون تنبیه یا تشویق در نظر بگیریم. اما من اینجام تا بهت بگم ما مطلقاً نباید دیگران رو قضاوت کنیم، حتی اگه اون شخص قاتل باشه. حتی به نظرم اشتباهه که ما از کار یا رفتار کسی ناراحت بشیم و بدتر از همه ازش کینه بگیریم. از همه اینها بدتر این که بخوایم خودمون رو به خاطر کارهای کرده یا نکردهمون سرزنش کنیم و بگیم ای کاش فلان کار رو نمی کردم، ای کاش در کودکی فلان راه رو نمی رفتم، یا مثلا ای کاش در جوانی با فلان شخص آشنا نمی شدم. چرا؟ چون همه ما آدم ها، چه خوب چه بد، با تمام ویژگی های اخلاقی و رفتاری که داریم، همه ساخته و پرداخته شرایطمون هستیم. شرایطی که هیچ دخالتی در ایجاد اون نداشتیم. حالا چرا میگم ما حق نداریم خودمون و حتی دیگران رو قضاوت کنیم؟ چون شرایطی که ممکنه از زمان انعقاد نطفمون یا شاید همین چند لحظه پیش یا چند ساعت پیش برای ما رقم خورده باشه، قطعاً روی رفتار الان من، روی تصمیمی که میگیرم، انتخابی که میکنم و جایگاهی که الان دارم نیز تأثیر خواهد داشت. چطور؟ مثال خیلی ساده بخوام بزنم. فرض کن عصر یک روز شلوغ داری تو خیابونی رد میشی و توی ترافیک گیر کردی. یه راننده پشت سرت شروع میکنه به بوق زدن و داد میزنه که یالا برو کنار. شما هم با کلی زحمت میزنی کنار که راهشو باز کنی. بعد طرف از کنارت رد میشه و کلی هم بهت بد و بیراه میگه که راه رو بند آوردی. احتمالاً سریع دلت میخواد فکر کنی که چه آدم بی فرهنگ و بی شخصیتیه. ولی اگه متوجه بشی که همین چند دقیقه پیش به اون شخص تلفن کردن و خبر بدی دادن بهش، مثلا بچت تصادف کرده و الان با عجله راهی بیمارستانه، اون وقت چی؟ بازم بهش میگی بی شخصیت؟ شاید شما اگه روز قبل با این آدم روبرو میشدی و باهاش برخوردی داشتی، به خودت میگفتی واو، چه آدم با شخصیتی، چقدر خوش قلبه، چقدر مهربونه. ولی همین شرایط چند لحظه پیش باعث شد که اون رفتاری ازش سر بزنه که واقعا انتخاب اون نبوده. یا یه داستان خیلی معروفی هم هست که شاید خیلیاتون شنیده باشین. میگن که یک روز یک مردی با 3 بچه کوچیکش وارد مترو میشه. به محض وارد شدنش تو مترو، بچه‌ها شروع میکنن به شلوغ کردن، سر و صدا کردن، دویدن، به هم ریختن وسایل دیگران و اذیت کردن مسافرها. اما پدرشون فقط نشسته بود، ساکت و بی‌تفاوت، انگار نه انگار که چه خبره. کم کم نگاه‌های مردم پر از قضاوت شد. بعضی هم زیر لب غر می‌زدن که
چه پدر بی‌مسئولیتی، چه بچه‌های بی‌تربیتی. چرا ساکتشون نمی‌کنه؟ یکی از مسافرات دیگه طاقت نیاورد. رفت جلو و با لحنی عصبانی گفت: آقا، نمیخوای بچه‌هاتو آروم کنی؟ دارن همه رو اذیت میکنن. اون مرد به آرامی سرش رو بلند میکنه و میگه: بله، حق با شماست. راستش تازه از بیمارستان میام. همین الان مادرشون از دنیا رفت و من هنوز نمیدونم چطور باید بهشون بگم. سکوتی سنگین فضا رو میگیره. همون مردمی که لحظه پیش تو دلشون قضاوتش کرده بودن، الان با چشمانی پر از اشک به اون و بچه‌هاش نگاه میکردن. یکی از اونها بچه‌ای رو روی پاش میشونه. یکی یه بچه دیگه رو بغلش میکنه. یکی دیگه سعی میکنه با بازی بچه‌ای رو سرگرمش کنه. همه ناگهان دید تازه‌ای پیدا کرده بودن، بدون اینکه واقعیت تغییر کرده باشه. فقط درکشون تغییر کرده بود. ما اغلب از بیرون رفتار دیگران رو میبینیم، اما از درون زندگیشون، از گذشتهشون، از درون خودشون که چه فعل و انفعالاتی در وجودشون در حال رخ دادنه که باعث چنین رفتاری ازش شده که خبر نداریم. درسته؟ حالا برخی رفتارهای به ظاهر ناپسند که در آدم‌ها می‌بینیم موقتیه. یعنی طرف به خاطر شرایطی که همین چند لحظه پیش یا چند ساعت پیش براش به وجود اومده داره چنین واکنشی نشون میده و اون آدم ممکنه فردا بشه همون آدم محترمی که قبلا بوده. مثل همون راننده‌ای که مثال زدم تو خیابون یهو به شما بد و بیراه میگه، یا همون پدری که توی مترو انگار که بیخیال نشسته و بی توجه به رفتار بچه‌هاش. ولی برخی رفتارها هم ممکنه ریشه در گذشته ما داشته باشه. یعنی شرایطی که در کودکی یا حتی قبل از به دنیا اومدن ما برامون رقم خورده و حالا این شرایط شخصیت ما رو شکل داده و دیگه به این راحتی‌ها قابل تغییر نیست، که حالا بحث اصلی ما هم همینه و جلوتر که رفتیم مفصل بهش میپردازیم. دوستان، ما انسان‌ها همه مثل همین. همه یک مغز داریم، یک قلب داریم، 2 تا چشم، گوش، دست، پا. ولی چه میشه که یکی انتخاب میکنه که آدم خیر و مهربانی باشه و یک نفر دیگر آدمی بیرحم و جنایتکار؟ یکی آدمی میشه که به حق خودش قانع نیست و کلی خودشو به چالش میکشه که حق خواهرشو، داداششو یا شریکشو بالا بکشه. یکی هم هست که حق دیگران که هیچی، اصلا حوصله نداره دنبال حق خودش بره. چه میشه که 2 تا جوون 20 ساله، یکی به ورزش علاقه‌مند میشه و دائم وقتش و انرژیشو توی باشگاه میگذرونه، یکی دیگه‌شون هم به دود سیگار و قلیون علاقه‌مند میشه و کل وقتشو یا تو قهوه خونه داره میگذرونه یا با رفیقاش تو دور و خانم‌بازی تو خیابون. چه میشه که یکی انتخاب میکنه برای پولدار شدنش کسب و کارهای مختلفی رو دنبال کنه، یکی هم انتخاب میکنه کلاهبرداری‌های مختلفی رو امتحان کنه. یکی هم هست که کلاً قانعه، یعنی میگه همینی که هستم خوبه، دیگه نه دنبال موفقیت بیشتره، نه دنبال کلاهبرداریه، نه دنبال هدف خاصیه. اصلاً چه میشه که یکی برای خودش هدف تعیین میکنه، یکی نمیکنه؟ یکی به انجام کارهای خوب علاقه‌مند میشه، یکی به انجام کارهای شر. چه چیزی علاقه‌مندی‌های ما رو یا ارزش‌های ما رو تعیین میکنه؟ هدفمند بودن یا نبودن ما رو چه چیزی تعیین میکنه؟ جواب: شرایط زندگی ما انسان هاست که تعیین می کند ما چه رفتارهایی داشته باشیم، چه اعتقاداتی داشته باشیم، چه انتخابهایی داشته باشیم، چه جایگاهی داشته باشیم و چه سرنوشتی در انتظار ما باشد. همه دست شرایطه. حالا برخی معتقدند که نه، شرایط چیه؟ خدا به ما انسان‌ها حق انتخاب داده. خدا به ما اختیار داده و ما مختاریم که تحت هر شرایطی راه درست رو انتخاب کنیم. ولی با احترام، من 2000 این حرف رو قبول ندارم و معتقدم که حتی انتخاب‌های ما هم دست خودمون نیست. یعنی ما فقط گمان می‌کنیم که انتخاب کردیم، در صورتی که ما انتخاب نمی‌کنیم، انتخاب میشیم. یعنی چی؟ یعنی حتی انتخاب‌های ما هم بستگی به شرایطمون داره
و شرایطمونه که ایجاب میکنه ما این رو انتخاب کنیم یا اون رو، چپ رو انتخاب کنیم یا راست رو، تفریح رو انتخاب کنیم یا کار رو، پول رو انتخاب کنیم یا سلامتی رو، مجردی رو انتخاب کنیم یا متأهلی رو. من این حرفا رو چند سال پیش با یکی از همکارام که ترک هم بود، بچه تبریز بود، در میون گذاشتم. بعد برگشت بهم گفت که چی میگی بقایی که ما انتخابمون دست خودمون نیست؟ گفت من الان به تو یه چاقو میدم، جلو تو یه سینی پرتقالم میذارم. تو میتونی با اون چاقو پرتقالا رو پوست بکنی و بخوری و لذتش رو ببری، هم میتونی با اون چاقو بزنی شکم طرف مقابل تو سوراخ کنی و بشی قاتل. انتخاب با خودته. بهش گفتم خب بله، در شرایط عادی شما چاقو رو بر میداری، پرتقال هم پوست میکنی، میخوری، لذتش رو میبری. ولی میتونه شرایط جوری برات چیره بشه که تو توی اون موقعیت دیگه پرتقال پوست نکنی، آدم بکشی. چطور؟ بذار در قالب یه داستان بهت بگم تا قشنگ متوجه بشی که شرایط چطور ذره ذره و به مرور زمان از تو یه قاتل میسازه. فرض کن من یه مرد موجه و خوب 30 ساله. خب فرض کن یه همکاری دارم که 10 ساله باهاش کار میکنم و این شخص به دلیل خویشاوندی با مدیرمون خیلی به من زور میگه، بد رفتاری میکنه و من هم تمام این 10 سال رو تحملش کردم. بارها خواستم به خاطر نحسی وجودش کارم رو هم عوض کنم، ولی از اونجایی که به سختی کارم رو پیدا کرده بودم و کلی قسط و بدهی داشتم، جرأت رها کردن کارم رو نداشتم. 10 سال حرف زور، بد اخلاقی، بد دهنی. واقعا تحمل رفتارش برای من سخت شده بود. بارها تو ذهنم اونو مثل سگ کتک می‌زدم. ولی در واقعیت به خاطر خویشاوند بودنش با مدیرم و ترس از دست دادن کارم جرأت همچین اقدامی نداشتم. یک روز که اتفاقاً مدیرمون مرخصی بود و ما هم تو اتاق صبحونه خوری بودیم و هیچ دوربین مداربسته‌ای هم تو اتاق نبود، یهو لیوان چای از دستم افتاد و شکست. همکارم هم یهو برگشت فحش ناموسی داد که چرا اینقدر دست با چلفتی هستی. وقتی فحش رو داد دیگه نفهمیدم. چاقو رو از کنار سینی پرتقال ها برداشتم و تا ته تو شکم همکارم فرو کردم. عقده تمام این 10 سال رو پشت همون چاقو گذاشتم و تا ته فشارش دادم. همکارم کشته شد و من شدم مقصر دعوا و توی دادگاه محکوم شدم به اعدام. وقتی هم گفتم من نخواستم بکشم، اون به من فحش داد، شرایط منو مجبور کرد. همه گفتن نه، تو میتونستی با اون چاقو پرتقال ها رو پوست بکنی، ولی خودت خواستی آدم بکشی و حالا هم اعدام در انتظارت. قطعاً یک آدم با همچین گذشته‌ای توی این موقعیت که مدیر مرخصیه، اتاقی که دوربین نداره، فحش دادن همکارم، عقده این 10 سال، چاقویی که آماده است، قرار نیست انتخاب کنه با چاقو پرتقال پوست بکنه توی این موقعیت و قطعاً انتخابش کشتن اون شخص خواهد بود. دیدید؟ این داستان یک مثال ساده بود. این شخص نه آدم بدی بود و نه انتخاب کرده بود که بکشه، ولی انتخاب شده بود که قاتل بشه. حالا شاید بعضیاتون که این داستان رو شنیدین بگین که نه، درسته فلانی شرایطش بد بوده، ولی من دیدم فلان آدمی که شرایطش از اون آدم بدتر هم بوده ولی دست به چاقو نشده، آدم نکشته. خانم ها، آقایون، آدم ها باز هم بر اثر همون شرایط ممکنه شخصیت های متفاوتی داشته باشن و همون شخصیت باعث میشه که تو شرایط یکسان هم رفتارهای متفاوتی از خودشون نشون بدن. یعنی چی؟ یعنی یه آدم ممکنه برونگرا باشه و حرف زور تو تنش نره. مثلا پدرش هم همچین آدمی بوده، یا اصلا از کودکی از معلمش یاد گرفته زیر بار حرف زور نره، یا اصلا ممکنه ذاتاً آدم جنگی باشه. خب مسلماً این آدم تو اون شرایط خیلی راحت‌تر دست به چاقو میشه، درسته؟ و یا برعکس، یکی ممکنه کلاً آدم درونگرایی باشه، ساکت، کم حرف، بی‌اعتماد به نفس و هر چی هم بزنی تو سرش اصلا صداش در نیاد، یا ذاتاً آدم ترسویی باشه. خب معلومه اون آدم تو اون شرایط بد هم بازم ممکنه دست به چاقو نشه. یا مثلا من دیدم 2 برادر دوقلویی که پدر خانواده بسیار بد اخلاق و خشن، ولی یکی از پسرها از پدرش یاد گرفته که آره، مرد باید بد اخلاق باشه، روی خوش به زنش نشون نده، دست به زن داشته باشه، و شده عین باباش بد اخلاق
و پسر دیگه‌ای که یعنی قول دیگه‌ای که از رفتار پدرش عبرت گرفته و متنفر شده از این طرز رفتار که چرا باید یک مرد چنین رفتاری داشته باشه با شریک زندگیش و بچه‌هاش و میشه یک مرد فوق‌العاده با اخلاق و خانواده دوست. یعنی 2 تا برادر دوقلو و 2 تا رفتار کاملا متفاوت. یعنی چی؟ یعنی ممکنه شخصیت فرد اینگونه باشه که میبینه، یاد میگیره و فقط تقلید میکنه و دیگری هم ممکنه شخصیتش جوری باشه که میبینه، عبرت میگیره و کاملا خلاف اون چیزی که دیده عمل میکنه. پس هی نگین نه من دیدم آدمی که شرایطش بدتر بوده ولی باز انتخاب بدی نکرده. آدم ها رو با هم مقایسه نکنید. چرا که آدم ها بر اساس شخصیتشون یا ذاتشون در برابر یک موقعیت یکسان هم می توانند واکنش های کاملا متفاوتی از خودشون نشون بدن. حالا گفتم ذات. اصلا ذات چیه؟ حتما خیلی به گوشتون خورده که آدم باید ذاتش درست باشه یا با آدمی که ذاتش خرابه نگردین و فلانو. حالا سوال من از شما اینه: مگه ذات انتخاب من و توه؟ شما ذات خودتون رو انتخاب میکنید؟ خیر. ذات من و شما هم گره به همون شرایطمون خورده. کدوم شرایط؟ شرایط قبل از به دنیا اومدنمون، یعنی همون زمان که مادرمون ما رو باردار بوده، یا حتی قبلتر از اون، یعنی قبل از اینکه نطفمون بسته بشه. شاید باورش برات غیر ممکن باشه ولی شرایط از همون زمان که ما هنوز موجودیتی نداشتیم، هنوز وجود خارجی نداشتیم و اسپرمی بیش نبودیم هم روی ما تاثیر داشته. الان برات باز میکنم که قشنگ متوجه بشی. شنیدین میگن وقتی مادر حامله هست نباید همش در معرض استرس باشه، نباید بترسه یا نباید فلان غذا رو بخوره. چرا؟ چون خلق و خوی بچهش عوض میشه و همین خلق و خوی یعنی اخلاق، صبر، خشم، مهربونی یا در مجموع همون ذات آدم ها. یا نشنیدین حتی مردها هم قبل یا حین آمیزش جنسی با همسرشون نباید فلان غذا رو بخورن یا نباید در فلان زمان یا در فلان مکان سکس کنن؟ خب چرا؟ چون این شرایط روی کیفیت اسپرم و روی جنین تأثیر داره، روی اخلاقش، بدنش، مغزش و همه اینها در آینده هم همراهش خواهد بود و سرنوشتش رو رقم خواهد زد. برای اینکه قشنگ براتون جا بیفته اجازه بدین من چند تا جمله هم بگم از پیامبر مسلمونا محمد. به هر حال ما 1 میلیارد مسلمون داریم دیگه، همشون هم محمد رو قبول دارن. ببینیم پیامبر مسلمونا راجع به ما مردها چی میگه. یه جا پیامبر میگه که با همسرت 3 شب آخر ماه آمیزش نکن که اگر در این وقت فرزندی از شما به هم رسد یاور ستمکاران و قاتل دسته ای از مردم خواهد شد. دیدین میگن فلانی خیلی آدم بیرحمیه، اصلا ذات نداره، رحم و مروت حالیش نیست، میزنه، میبنده، میکشه. چرا؟ بعد مثلا یکی هم پیدا میشه که روانشناسی میکنه، طرفو میگه من این بابا رو از قدیم میشناسم، پدر و مادرش آدمای خوبی بودن، محلهشون محله آرومی بود، سر سفره پدر و مادر بزرگ شده، پس چرا این بچه این مدلی شده؟ شاید یکی از دلایلش همین باشه. یا جای دیگه ای هست که میگه در شب عید قربان با همسرت نزدیکی مکن که اگر میانتان فرزندی تقدیر شود 6 انگشت یا 4 انگشتی خواهد شد. خیلی جالبه ها. یعنی شرایط در زمان ما قبل به وجود اومدن ما نه تنها روی خلق و خو که روی فیزیک ما هم میتونه تاثیر بذاره و شما رو ممکن 4 انگشت یا 6 انگشت کنه. که البته اینو شما در جامعه هم به وضوح دیدین که شرایط روی فیزیک آدم ها هم تاثیر گذاشته. چه شرایطی؟ مثلا شرایط جغرافیایی. هست دختری که تو شمال تهران به دنیا میاد، بعد 30 سالش هم شده، چهرهش رو نگاه میکنی فکر میکنی این هنوز 17 سالش. همون دختر اگه تو سیستان و بلوچستان به دنیا می اومد و بزرگ میشد، 17 سالگیش رو نگاه میکرده فکر میکرده 30 سالش. اصلا شرایط جغرافیایی که به شدت روی آدم ها تاثیر داره، یعنی هم روی چهره و فیزیکشون هم روی افکار و عقایدشون تاثیر گذاره. یعنی همین شمایی که داری این ویدیو رو میبینی اگه ایرانی هستی و مثلا به شیعه بودن خودت افتخار میکنی، همین خود شما اگه تو عربستان به دنیا می اومدی شاید سنی می شدی.
یا اگه اسرائیل به دنیا می اومدی ممکن بود یهودی بشی. یا مثلا اگه هند به دنیا می اومدی ممکن بود که گاو پرست می شدی. کسی چه میدونه؟ یا یه جای دیگه هست که پیامبر میگه که در زیر نور آفتاب و تابش آن با همسرت نزدیکی مکن که اگر میانتان فرزندی تقدیر شود تا پایان عمر در تیره بختی و تهیدستی خواهد بود. دیدین یه نفر میگه من نمیدونم چرا هر کاری میکنم 24 هم کار میکنم آخرش 8 گرونو همه. بیزنسمو عوض کردم، آموزش دیدم، تبلیغات کردم، آخرش هم هیچی به هیچی. دست به طلا میزنم خاک میشه. چرا؟ بعد جالبه اگه این حرفو به یه مربی انگیزشی بزنه میگه نه تو هنوز همه تلاشو تو نکردی، یا تو هنوز فکرت مشکل داره، هنوز فکرت فقیره، هنوز باور نداری که میتونی پولدار بشی. یا یه جمله بسیار مزخرف و احمقانه هم هست که میگه تو اگه فقیر به دنیا اومدی مقصر نیستی، ولی اگه فقیر از دنیا رفتی مقصری. یعنی یکی نیست به اینا بگه داخل ابله تو مگه چی از زندگی اون آدم میدونی؟ چی از گذشتش میدونی؟ چی از شرایطش میدونی که همچین حرفی میزنی؟ میدونید همین صحبت ها چقدر باعث میشه که طرف دچار خود سرزنشی بشه، دچار نشخوار فکری بشه و دائم خودش رو سرزنش کنه، احساس ناکافی بودن کنه و از خودش بدش بیاد. حالا همه این حرفا رو زدیم که چی؟ که به این نتیجه برسیم که ما آدم‌ها حتی قبل از بسته شدن نطفمون، یعنی زمانی که هنوز موجودیتی پیدا نکردیم، هم تحت تأثیر شرایطیم. شرایطی که هیچ دخالتی درونش نداشتیم. به اینها فکر کردین؟ حالا فکر کنید. خیلی دوست دارم بحث رو ادامه بدم ولی احساس میکنم فعلا تا همینجا کافیه. چون ممکنه خیلیاتون تا همینجا کلی سوال یا ابهام براتون به وجود اومده باشه. اگه تا اینجای ویدیو با من همراه بودین لطفاً ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید. ضمناً سوالات، ابهامات یا حتی نظری اگر راجع به ویدیو داشتین حتما در بخش کامنت ها با من در میون بذارید. به شما قول میدم که اگه تقدیر باشه به تمام سوالات و ابهامات شما در ویدیوی بعدی پاسخ خواهم داد. پس تا دیدار بعدی، بدرود.